ترکشن چیه، ترانزکشن چیه، استارتاپ‌ها تا کی باید دنبال درآمدزایی یا عدم درآمدزایی باشن و به دنبال رشد باشن، همه آستانه و نکاتی داره که تو این ویدیو با من همراه باشید تا بهتون بگم. آقا سلام علیکم، وقت شما بخیر. من مانوئل هستم، مانوئل آنجانیاز. تو این کانال در مورد استارتاپ‌ها، کسب و کاری اینترنتی صحبت می‌کنم. اگر به این مسائل علاقه‌مند هستید حتما این دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید که هیچ ویدیویی رو از دست ندید. لایک و کامنت هم بذارید که من امیدوار باشم به ادامه این مسیر. بدون فوت وقت بریم ببینیم داستان چی میگه. خب یه چیزی که احتمالاً به جای همدیگه استفاده میشه یا اصلا درک درستی ازش نداریم، حتی در سمت سرمایه گذار، حتی سمت صاحبان کسب و کار یا فاندران، بحث ترانزکشن و ترکشن هستش. همونجور که میدونید یا باید بدونید، ترکشن در فرایند پروداکت مارکت فیت اتفاق میفته. یعنی بازار به شما روی خوش نشون میده و عملاً پروداکت شما رو مارکت قبول کرده، یا یه جورایی پروداکت شما اون مشکلی که شناسایی کرده، اون سگمنتی رو شناسایی کرده، اصلا کلا تمام بیزنس مدل و فرضیاتی که دارید رو ولید کرده و یکی از مهمترین بخش‌های رشد یک استارتاپ به حساب میاد این پروداکت مارکت فیت. و اولین و مهمترین اتفاق در این مرحله ترکشن هستش. عملا سرمایه گذارها به دنبال ایده ها یا تیمای استارتاپی ارلی استیج هستن که ترکشن رو تجربه کردن و اون پروداکت مارکت فیت رو رد کردن. ترکشن عملا نمیتونیم بگیم ترانزکشنه. ببین، حالا اول من تعریف ترانزکشن رو بگم که متوجه بشید تفاوتش با ترکشن چیه. ترانزکشن میشود یک تبادل ارزش بین شما یا مشتری که عمدتاً به صورت مالی اتفاق میفته. حالا این تبادل یا این تراکنش مالی میخواد خرید یه خدمتی باشه، یا خرید یک محصولی باشه، حتی کامیشن باشه، حق عضویت باشه، هر چیزی که به هر حال به واسطش داره به شما پول میده، این میشه ترانزکشن. خب ترانزکشن به رشد کسب و کار کمک میکنه، اما کوتاه مدت هستش. شما زمانی که ترانزکشن داشته باشید هیچ نمیتونید تعیین بکنید که آیا اصلا پروداکت مارکت فیت اتفاق افتاده یا نیافتاده. اصلا هیچ نشونه ای از رشد نمیتونید داشته باشید، چون این تکرارپذیر شاید نتونه باشه، در گذر زمان شاید تکرار نشه، پایدار نباشه، اصلا مقیاس پذیر نباشه. اون ویژگی سگانه‌ای که در مورد استارتاپ ها حتما صحبت کردیم در موردش. پس ترانزکشن در نظر بگیرید که همیشه کوتاه مدت هستش و رشد کوتاه مدت رو برای شما به ارمغان میاره. اما برگردیم به داستان ترکشن. ترکشن یک نشانه واقعی رشده. یعنی شما مشتری جدید گرفتی، مشتری قبلی دارن برمیگردن و تمام این سیستم داره خوب کار میکنه و یک افق روشن داشته. اون مقیاس پذیری رو شما دارید تجربه میکنید، اون ویژگی تکرارپذیری و پایداری رو دارید و به معنای واقعی بازار شما رو قبول کرده و محصول شما رو به عنوان حلال اون مشکلشون در نظر میگیرن. اما نشونه های این ترکشن چیه؟ میتونه رشد کاربر باشه، تکرار زیاد کاربر باشه، یعنی بحث ریتنشن ریت کاربر زیاد میشه، چرن ریت یا نرخ خروجش کم میشه، افزایش نیو یوزر شما دارید، زیرساخت‌های شما دیگه جوابگوی سیستم شما نیستن چون سیستم داره رشد میکنه، در تقاضا داره زیاد میشه، برند شما داره دهان به دهان توسعه پیدا میکنه، آدما بیشتر شما رو میشناسن. همه میشه نشونه های ترکشن. پس به تبع بخوام متریک های این ترکشن رو نام ببریم خیلی راحته. بحث نیو یوزر، ریتنشن ریت کاربر، چرن ریت، نرخ تعامل یا انگیجمنت ریت هستش، رشد درآمد هستش، تعداد ریکامندیشن های آدما نسبت به شما، معرفی شما به دیگران، همه میتونه متریک های مهمی برای ترکشن به حساب بیاد. خب بخوایم این داستان ترانزکشن و ترکشن رو با هم دوباره با یک مثال مقایسهش بکنید. شما حساب کنید یه فروشگاه اینترنتی هستید، هر خرید از فروشگاه شما یک ترانزکشن به حساب میاد، یک تراکنش به حساب میاد. اما ترکشن یعنی اینکه مشتری جدید میاد، مشتری برمیگرده، تکرار خرید داره، افزایش سواد خرید داره، با شما تعامل بیشتری داره، به دیگران شما رو معرفی میکنه و موارد این شکلی. تفاوت زمین تا آسمونه. یعنی ما هیچ وقت نمیتونیم بگیم ترکشن با ترانزکشن یکیه و از شما خواهش میکنم از این بعد پس دیگه به جای همدیگه استفاده نکنید.
اما اگه بخوام بخش دوم صحبتمو داشته باشم در مورد اینکه آیا استارتاپ باید در ابتدای فعالیتش درآمدزا باشد، واقعیتش جواب این سوال خیلی بستگی به اکوسیستم شما داره. در اکوسیستم ایران و سرمایه‌گذار آدم‌ها ترکشن رو با ترانزکشن مساوی می‌بینن متاسفانه و به دنبال این هستن که اگر شما بتونید درآمد ایجاد بکنید، یعنی تراکنش بسازید به جای ترکشن بسازید، این رو نشونه رشد می‌بینن که این به شدت خطرناکه. ولی خب به هر حال اکوسیستمی اینجا خطرپذیری پایینی داره و عملا ریسک پذیری پایینی رو قبول میکنه و به همین خاطر ما مجبور هستیم که رشدمون رو با درآمد نشون بدیم. اما اگر هر چقدر بالغتر باشه این سیستم سرمایه گذاری و توجه به رشد استارتاپ ها، ما میفهمیم که ترکشن به مراتب مهمتر از ترانزکشنه و این تراکنشه در اولویت بعدی قرار میگیره. اینکه شاخصهای رشد شما روند صعودی داشته باشن خیلی میتونه حائز اهمیت باشه. اینکه تعداد کاربر شما زیاد شده، ریتنشن ریتشون زیاد شده، چرن ریتشون اومده پایین، تایم آن سایت رفته بالا، سرچ شما زیاد شده تو گوگل، نمیدونم صحبت در مورد برند شما زیاد هستش، همه نشانه های مهم ترکشن هستش که احتمالاً سرمایه‌گذار بالغ باید به این نکات توجه بکنه. اما همونطور که گفتم در اکوسیستم ایران به دلیل اینکه سرمایه‌گذار ریسک‌پذیر وجود نداره یا پول به اندازه کافی وجود نداره، سرمایه‌گذار به دنبال استارتاپیه که ترانزکشن داره. همین اتفاق شاید تو اروپا هم براتون بیفته، یعنی اینوستور در اروپا هم به دنبال درآمد باشه. این حجمش البته تفاوت میکنه. در اروپا شاید به شما بگن که حالا اونجا هم ریسک پذیری نمیگم بیشتر از ایرانه، ولی حالا یه مقدار تفاوت وجود داره. به هر حال اکوسیستم بالغی نیست. ما در مورد اکوسیستم آمریکا یا آمریکای شمالی صحبت نمی‌کنیم. اونجا عمدتاً دنبال ترکشن هستن. اینجا ترکشن رو در مثلا اروپا بیایم حساب بکنید، ترکشن رو با کمی ترانزکشن قبول میکنن. یعنی اوکی شما رشد کسب و کار داشتی، رشد یوزر داشتی، یوزر بیس زیاد شده، آدما تکرارپذیریشون زیاده، اومدن به شما سر زدن، حالا یه پولی هم ایجاد شده. حالا این پول حجمش چقدره بر اساس میزان اون تلاش شما، هزینه‌ای که کردید یا استیج شما متفاوته و قابل قبوله و بر اساس اون سرمایه‌گذار و اون بلوغی که داره متفاوته. اما در ایران متاسفانه این نسبت این ترکشن به ترانزکشن بیشتر هستش. من اگر بخوام به شما یک نصیحتی بکنم یا به شما توصیه‌ای بکنم، میگم که شما هر دو رو با هم داشته باشید. فارغ از اینکه سرمایه‌گذار دارید یا ندارید، ما در دنیایی هستیم که شاید سرمایه‌گذار برای شما پیدا نشه، نیان فالو بکنن شما رو توی استیج های مختلف جذب سرمایه. به خاطر همین به نظر میرسه که شما توجه صرف به ترکشن و بذاری کنار و یک تعادلی بین این دوتا برقرار بکنید. یعنی شما یک پولی رو ایجاد بکنید، متاسفانه دارم میگم این درست نیست از نظر من، یک پولی رو ایجاد بکنید و کم کم یک خیال راحتی مالی تو سیستم ایجاد بکنید و بر اساس اون یواش یواش بتونید ترکشن هم ایجاد بکنید. یعنی پول و ترکشن اگه با هم بیاد یا یواش یواش این نسبت رو کم و زیاد بکنید که حالا هم شما ترکشن رو تجربه کنید اما یه ترانزکشنی داشته باشید، یه حجم پولی، حجم درآمدی داشته باشید تا بتونید هزینه‌های ماهیانه خودتون رو کاور بکنید که اگر سرمایه‌گذار پیدا نکردید فیل نکنید. خب این قاعدتاً به نظر میسه اتفاق خوبیه. بازم تکرار میکنم، اگر شما سرمایه‌گذار هست دارید، نمیدونم چند راند داره شما رو ساپورت میکنه، پول خوبی وارد بیزینس کرده، قاعدتاً شما باید به ترکشن توجه بکنید. یعنی اصلا نیازی به سودآور شدن یا نقطه سر به سر رد کردن نداره. اما وقتی که شما سخت بیزینس بازارتون اصلا سرمایه‌گذار زیاد توش وجود نداره، اصلا نمیتونه شما رو فالو بکنه یا تو راندهای بالاتر نمیتونید جذب سرمایه انجام بدید، به نظر میرسه که فعلا درآمدزایی اولویت بالاتر پیدا میکنه. بعد یواش یواش ترکشن و اون شاخص‌های رشدتون هم حائز اهمیت میشه. خب ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم که به درتون خورده باشید. نکات مهمی که خدمتتون عرض کردم شاید ازش شنیدید یا ازش رد شدید، اینا یک توجه مجددی بهش بکنید، خیلی عالیه. خب مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اگر تا الان تو کانال سابسکرایب نکردید حتما این کار رو انجام بدید، زنگوله هم بزنید که هیچ ویدیویی رو از دست ندید. کامنت و لایک رو از من دریغ نکنید تا من حمایت شما رو داشته باشم. دمتون گرم. اگه سوالی بحثی دارید حتما این زیر بر من بنویسید. تا ویدیو بعدی، فعلا.